هفته خبر تو خبر خبر داره براتون از تلاش علی خامنه‌ای و یه قطار از اوباشش برای چسبوندن قیام مردم مصر به ریش ولایت. انقلاب ما توانسته است الهام بخش باشد، الگوساز باشد. امروز در کشور مصر انعکاس صدای شما اونجا شنیده می شود. شما نگاه کنید در این میدان بزرگ مرکز قاهره، مردم وقتی که مجتمع می شوند بیش از آنی که اشارهی به خواسته های دنیایی داشته باشند، با نماز و با دین مداری به استقبال این کار برند. باز حرکت هایی که امروز در مصر و تونس و منطقه پدید اومده زمینه ای انشالله برای یک جمهوری اسلامی بزرگ در خاورمیانه. سنار بده آش، به همین خیال باش. جمهوری اسلامی خودتون تلنگش در رفته، بعد تو فکر جمهوری اسلامی تو خاورمیانه ای؟ بابا مقام عظما اگه پشمی به عمومش بود جلوی به هم پریدن سگ و گرگای نظام رو میگرفت. فعلا همین بیت خودش رو جمع و جور کنه: خلافت خاورمیانه اسلامی پیشکش. داستان خامنه ای تو اداره این بحران دور از جون مثل این رهبر ارکستر کوچولوئه که بیشتر سمفونی داره اون رو هدایت میکنه تا اون ارکستر رو. البته در مثل مناقشه نیست. هفته گذشته همچنین مصادف بود با دهه زجر که مثل هر سال شیر تبلیغات تکراری رو باز کردن توی تلویزیونش. زمان شاه یادتون هست وضعیت چطور بوده؟ امکانا کم بود، راه نبود، وسایل نبود. امروز غرق در نعمتیم. آره راست میگه، واقعا الان به خصوص بعد از حذف یارانه ها خیلی غرق نعمت شدیم. الان فقط یه نجات غریق میخواییم ما رو از توی این گرداب نعمت ها بکشه بیرون. راستی اینهایی که الان غرق نعمتن اول انقلاب چه شعارهایی میدادن؟ استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامیش که شد سلطنت ولی فقیه. آزادیش هم که ماشالله اونقدر زیاده توی 30 سال گذشته همه رو خفه کرده. اما برای پی بردن به معنی استقلال میریم سراغ دو تا غنچه تازه شکفته در باغچه عاشقان ساندیس، ببینیم نظر اونها چیه. آقا استقلال یعنی چی؟ یعنی آزادی. استقلال آزادی. شما چی میگید استقلال یعنی چی؟ اما آزادی آقا. آزادی. استقلال آزادی دیگه، از اول هم همین کلمه بوده. الان ما کشور مستقلی هستیم به نظر. بله الحمدلله هستیم. همه چی الحمدلله در اختیارمون هستش. آزادیم از هر لحاظی. هیچ ایرادی نداره الحمدلله کشور ما، خدا رو شکر. نظر شما چی؟ نظر ما هم همینه، خوشحالیم، خیلی خوشحال از این انقلاب، از گذشت انقلاب، از اولش تا آخر بدی ندیدیم ما، بدی هم نداره الحمدلله. قبل انقلاب چیدیم؟ نه اون موقع اصلا جرأت نمی کردیم یه کلمه راجع به اون رژیم شاهنشاهی صحبت کنیم، انقدر مشکلات و سختی داشتیم. و الان الحمدلله از هر لحاظ خیلی خوبه، راحتیم، خدا رو شکر. بله ما دانش آموزان نتیجه میگیریم که انقلاب کردیم تا بتونیم درباره رژیم شاهنشاهی صحبت کنیم. است. حالا اگه کسی هم تو این نظام احساس راحتی نمیکنه و میخواد درباره نظام سیدعلی صحبتی کنه، باید بره دنبال براندازی. یکی دیگه از برنامه‌های پربیننده دهه زجر برنامه ادبیات امام بی ادب بود که توش دیوان امامشون رو کالبد چکافی می‌کردن. اما چه نکته مهمی در این اشعار دیده میشه؟ نکته مهمی که در این اشعار دیده میشه نکته ای است که من بارها در این برنامه به اون اشاره کردم. شما در این اشعار
دائما با اصطلاحاتی مثل می، پیاله، میخانه، بیزاری از مسجد و بتکده و میکده و مدرسه، ساقی و ساغر و پیمانه روبرو میشید. پس شعرهای امام اینطوری بوده؟ حالا یه دو بیتی بخون ببینیم چی بافته. از آن میریز در جامم که جانم را فنا سازد، برون سازد ز هستی هسته نیرنگ و دامم را. عجب شعری تو گفتی آن زمان که جام زهر خوردی، هستت برون افتاد و هستهی نشده مردی. گوجه فرنگی قرمز است، موسیقی حرام است. امام خمینی میگی نه؟ گوش کن. در خواهر مطلقا آلات موسیقی همه حرام هست، همه حرام هست. تمام مراجع تقلید به اتفاق فرمودن فقط یک نیه، اون هم نی رو اگر به جنبه حزن و اندوه و گریه و ماتم و پند و نصیحت باشه اشکال نداره، اگر همون رو هم بگیرن در جهت خلاف اونم باز اشکال داره. اصلا نفس این آلات موسیقی حرامه، نفس این آلت موسیقی حرام است. مزمار، تنبور، نمیدونم اینه چی الان میارن ای تارپار میزنن. دیشب هم تلویزیون نگاه کردم دیدم داد بیداد، داد بیداد، داد بیداد. داد بیداد، داد بیداد، اینجا رو نگاه کن آقا، این آلات حرام رو نشون نده، تارش کن، سیاهش کن. البته نه، موسیقی فقط تا وقتی حرامه که در خدمت بقای نظام نباشه. اگه برای بزک کردن چهره نظام باشه همه جورش حلاله، چه تکنو، چه رپ و چه 6 و 8، حتی در سینمای ولایت. اینی که دیدید سکانسی از یک فیلم سینمایی بود، اما حالا به صحنه ای از یک فیلم واقعی توجه کنید که دو نفر توی اون در چاپلوسی با هم رقابت میکنن، در حالی که هیچ کدوم دوست نداره دست اون یکی رو ببوسه، ولی هر دو فیلمش رو میان. نگاه کنید. اما حالا بشنوید از آخرین پیشرفت نظام در زمینه آماده سازی برای فرستادن مقام عظما به فضا. در هفته گذشته سازمان هوافضا با آماده کردن یک کپسول زیستی برای پرتاب اولین موجود زنده به فضا یک گام بلند دیگه در این زمینه برداشت. البته برای اولین پرتاب آزمایشی قرار شد که به جای لوتی ولایت یه انتر بفرستن فضا، که حالا خدا میدونه آخر عاقبتش چی میشه. در آینده بسیار نزدیکی این به فضا پرتاب خواهد شد، حامل یک موجود زنده خواهد بود که کاوشگر 4 تا ارتفاع مناسبی پرتاب خواهد شد و کپسول زیستی بازیابی میشه. اما انجمن دفاع از میمون‌ها در اعتراض به اعزام میمون به عنوان نماینده مقام عظما در فضا، چند تا از دستاندرکاران این پروژه نظام را از سر راه برداشتن و فیلمش رو برای خبر تو خبر ارسال کردند.